درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز میخوام راجع به این سخنرانی 2 روز پیش خامنه‌ای براتون یه نقد و بررسی داشته باشیم، به خاطر اینکه دیگه این به اصطلاح این برند اپوزیت دیگه، این خامنه‌ای کلا یکی از قسمت‌هایی که همیشه از ابتدا از همون مثلا 12-13 سال پیش که من شروع کردم اپوزیت رو، همیشه به سخنرانی خامنه‌ای پرداختیم، موشکافی کردیم و حالا در حال این سخنرانی هم دیگه سخنرانی‌های اواخر عمر خامنه‌ایه و در اوج ضعفش در این سخنرانی انجام میشه. حالا من چند تا نکته رو قبل از اینکه اصلا بپردازیم به صحبتش بهتون بگم که معمولا سخنرانی‌های خامنه‌ای، یعنی تا قبل از اینکه B2 آسمان ایران رصد بشه و بمب بندازه، قبل از این خامنه‌ای خیلی شیر بود. مثلا سخنرانیاش که کمتر از 40 دقیقه نبود، 40 دقیقه تا 1 ساعت معمولا سخنرانیاش بود، 45 دقیقه 55 دقیقه این حدودا بود همیشه. خب اون آخرین سخنرانی که تا قبل از این داشت که کنار اون ستونه خیلی مفلوکانه وایساده بود و دیگه انقدر مسخرش کردن، فکر کنم اینو برای اینکه اون آخریش نباشه این یکی رو انجام داد و این یکی هم حدود 31 دقیقه بود. از این 31 دقیقه حدود 10 دقیقه ابتداییش راجع به علی ابن موسی رضا و امام حسین و ائمه، یعنی آویزان شده بود به ائمه اطهارش تا بالاخره 1/3 سخنرانی پر بکنه با این حرفا راجع به اون مسائل کاملا دینی. یعنی الان در کشوری که قطعی آب داریم، قطعی برق داریم، تعطیلی های اصلا بی سابقه داریم، بی آبی و بی برقی به اوج خودش در سراسر کشور رسیده، نصف فرماندهان نظامی کشته شدن، دائما صحبت از نفوذ گسترده است، همچنان مقامات جمهوری اسلامی که به حرف اومدن میگن آقا این که یه دفعه همه فرماندهان کشته شدن چجوری بوده قضیهش. یعنی در این شرایط به هیچ کدوم از این موضوعات خامنه‌ای نپرداخت در این 31 دقیقه. 10 دقیقه ولی راجع به ائمه اطهار و علی ابن موسی رضا و اینا حرف زد و بعد از اونم رسید به مثلا صحبت‌های مثلا 10-15 دقیقه هم راجع به مسائلی صحبت کرد که بهش میپردازیم، راجع به خود داستان جنگ 12 روزه و بعدم در آخر هم 2-3 دقیقه آخرش هم اختصاص داد به رژیم صهیونی و اینا. ولی قبل از اینکه به خود حرفاش بپردازیم یه چند تا تصویر هست، می‌خواستم اینا رو با هم ببینیم که بهتون میگم که چه فرقی داشت این سخنرانی و سخنرانی‌های قبلی، حتی از نظر ظاهری. ببینید این تصاویر، می‌بینید یه سکوی کوتاه کوچولو بغل اون به اصطلاح منبر درست کردن. خب چون مراسم مثلا مراسم مذهبی هست، یعنی سخنرانی مثلا برای مردم قم، مردم آذربایجان، برای یه عنوان مثلا سیاسی داشته باشه نبود، نه، سخنرانی مذهبی بود به مناسبت سالگرد وفات امام 8 شیعیان و اینا بود و به همین دلیل خب یه منبری هست برای مثلا اینکه یه نوع خون بیاد اونجا نوع بخونه و اینا بزنن تو سرشون طبق معمول. ولی همیشه در حالت معمولی اینجوری بود که این نوع خونه میرفت گوشه سالن وای میسه و خامنه‌ای وسط یه سکوی بلندتر از این که الان اینجا میبینید، تقریبا 2 برابر بلندتر بود سکوش و خیلی هم عریض و طویل‌تر بود. الان یه سکوی کوچولو بغل منبر گذاشتن و خود خامنه‌ای هم رفته گوشه نشسته، یعنی قشنگ برعکس شده. و بعد هم تصویر بعدی راجب این تصویر هست، ببینید باز این مرتبه تصویر واضح تره که ببینید خامنه‌ای اون گوشه رفته نشسته و منبرش هم به اصطلاح جایی که قرار سخنرانی کنه هم یه سکوی خیلی کوچولو نحیف اون گوشه گذاشتن و اون وسط رو به اصطلاح منبر رو گذاشتن که میگم معمولا منبر اون گوشه بود و خود خامنه‌ای وسط میشست، همیشه اینجوری بود. و بعد هم تصویر بعدی این تصویر هستی که تصویر اون به اصطلاح جایی که خامنه‌ای نشسته و خیلی مفلوکانه، اون چند تا آخوندم دست به سینه اون پایین زیر پاش نشستن و مثل که دفعه قبل که گفتیم یا آخوند پاشو دراز کرده اونو دیگه اصلا نیوردن و حداقل ظاهر قضیه رو حفظ کردن مثلا.
و آخرین تصویر هم که براتون آماده کردم، باز دو مرتبه خواستم ببینین که این تصویر به اصطلاح خامنه‌ای در بک‌گراند. باز دو مرتبه این خواستم ببینین این سکوی کوتاه و نوع خونی که اون وسط داره نوع خونی میکنه، برعکس روال گذشته. تصاویر مربوط به خامنه‌ای بود، یعنی تصاویرش بود که می‌خواستم ظاهرش هم بهتون بگم که فرق داشت با سخنرانی‌های معمولی خامنه‌ای و یه فلاکت خاصی در این تصاویر میبارید از سر شکل این حسینیه خامنه‌ای که همیشه میره اونجا سخنرانی میکنه. خیلی مفلوکانه تر و حقیرانه تر از گذشته بود در مقایسه با گذشته. و جمعیت هم باز دو مرتبه یه سری مردمی که به اصطلاح دیگه نزدیکانشن ولی بازم تو اون لوله کشی ها بود و حالا میپردازیم در جلوتر تصاویر دیگه خواهیم داشت که بهش به اون دو مرتبه اشاره میکنم یه ذره جلوتر. ولی بریم به سراغ صحبت‌های خود خامنه‌ای که ببینیم که اینجا یعنی بعد از اون 10 دقیقه‌ای که راجع به علی ابن موسی رضا و امام حسین و اینا صحبت که ائمه اطهار آویزان شد و ائمه اطهار، بعد رسید به اینجا در باب مسائل کنونی کشور. خب درگیری هایی اتفاق افتاد و حوادث مهمی بر ملت ایران تحمیل شد، جنگی تحمیل شد. بله، جنگو کی تحمیل کرد به ملت ایران؟ همین آخوندهای ابله بی سوادی که دائما در حال شاخوشونه کشیدن بودن برای غرب، آمریکا و اسرائیل. چون تا الان این داستان دشمنی آمریکا با جمهوری اسلامی شوخی بود که هم آخوندا میدونستن هم مقامات آمریکایی هیچ وقت جدی نمیگرفتن، هیچ وقت هم هیچ حرکت مفید مؤثری انجام ندادن بر علیه جمهوری اسلامی. یعنی زمانی که فرمانده‌های جنرال های آمریکایی میومدن تو این کنگره یقه خودشون جر میدادن که بابا این جمهوری اسلامی داره بمب کنار جاده میذاره، ولی از اون ور در زمان جورج بوش میرفتن با جمهوری اسلامی توی عراق دست میدادن و باشون مذاکره میکردن. این جمهوری اسلامی خیالش راحت بود که کسی کاری به کارش نداره، تا اینکه این رئیس جمهور اومد سر کار، آقای ترامپ اومد سر کار و گفت خیلی خب حالا پس این دشمنی رو بهتون نشون میدم که دشمنی یعنی چی. جمهوری اسلامی هم حسابی دمش گذاشت رو کولش و منطقه رو خالی کرده به نوعی. و عرضم به خدمتتون که و در مورد ملت بزرگ ایران هم اینم بهتون بگم که این آقایون خامنه‌ای، همین آخوندهای ابلهی که دائما داشتن شاخشون نمیکشیدن برای غرب و آمریکا، هیچ وقت یه دونه پناهگاه برای ملت بزرگ ایران نساختن. خودشون رفتن زیر زمین قایم شدن، خودشون پناهگاه داشتن، شهر موشکی تو جاهای مختلف درست کردن، ولی یه دونه پناهگاه تو شهرهای ایران درست نکردن که خیلی خب اگه بمبارون شد مردم برن توی پناهگاه امن بشن. هرچند که خوشبختانه حالا این دفعه جنگ جوری بود که فقط فرمانده یه سری آدمای خاص رو هدف قرار داد. ملت هم با کمال قوت، با کمال قدرت ایستادگی کرد، دنیا رو به خودش متوجه کرد. بله، ملت هم با کمال قوت در حال فرار از پایتخت بود، چون گفتم آخوندها یه دونه پناهگاه هم بر ملت درست نکرده بودن. این چیزی بود که جهانیان دیدن. یک سوالی در اینجا مطرح است که دشمنی آمریکا با ایران به خاطر چیست؟ این سوال آسانی به نظر میرسه، لکن سوال پیچیده است. بله، سوال پیچیده است. در ضمن تو بک‌گراند دارین صدای اون بچه داره جیغ میکنه. یعنی خجالت آورترین نوع برگزاری یک جلسه رسمی برای رهبر یک حکومته. دقیقاً مثل یه روزخونه است، مثل همون اسمش هم حسینی است دیگه، قشنگ مثل روزخونه. اینم روزخونه، یعنی اینم برای ثبت در تاریخ خوبه که ببینید که وقتی یک روزخون میشه رئیس یک حکومتی در چه سطحیه. صحبتاش هم در همون سطح روزخونه است و یه روزخون داره دقیقاً روزه میخونه. اما بریم راجبه این که سوال اساسی که پاسخ پیچیده‌ای داره. بله، پاسخش پیچیده است.
برای اینکه جمهوری اسلامی دقیقاً چند ماه، یعنی حتی به 1 سال هم نکشید، بعد از سر کار اومدن حمله کرد به سفارت آمریکا و بر خلاف تمام عرف‌های بین‌المللی، تا حالا همچین اتفاقی هیچ جای دنیا نیفتاده، حمله کردن به سفارت آمریکا و دیپلمات‌های آمریکایی رو گروگان گرفتن. و آمریکا چیکار کرد؟ هیچ کاری نکرد. اون ماجرای طبس هم که چند 1 سال بعدش اتفاق افتاد، اصلا یه دلیل دیگه ای داشت که حالا بعداً در یک برنامه جداگانه بهش میپردازیم. هیچ ربطی به آزادی گروگان‌ها که در تهران اسیر بودن نداشت و عملاً آمریکا هیچ کاری انجام نداد تا رسید به رئیس جمهور بعدی آمریکا، ریگان، و اون هم همینجوری سلاح داشت میداد به آخوندا، چون با عراق وارد جنگ شده بودن. طبق صحبت‌های خود خامنه‌ای از همون اوایل بعد چند ماه بعد از که جنگ شروع شد، آمریکایی‌ها داشتن سلاح استراتژیک میدادن به جمهوری اسلامی، از جمله قطعات هواپیمای F-14، قطعات هواپیمای جنگی، موشک‌های مهم. این کاری بود که دولت آمریکا میکنه، یعنی زیر اون پوشش دشمنی و پرچم سوزوندن و گروگانگیری، عملاً آمریکایی‌ها کمک کردن که جمهوری اسلامی سر کار بمونه. چرا بمونه؟ برای اینکه ایران رو تاراج بکنن بعداً. و اصلا در سر کار آوردن جمهوری اسلامی خود آخوندها دخیل بودن. قبلا برنامه‌های زیاد خود آمریکایی‌ها دخیل بودن. سرویس امنیتی ایالات متحده پاش گیره توی این قضیه. این بزرگترین کثافتکاریه که سرویس امنیتی ایالات متحده که ما بهش میگیم اداره انجام داده در دنیا. شاید در تاریخ دنیا یکی از بزرگترین کثافتکاریاش همین سرکار آوردن خمینی بود و کمک به سرنگونی حکومت قبلی بود که البته دوستان به اصطلاح مزدورانی هم در سرویس امنیتی ایران داشتن، بهشون کمک کردن که این کار کردن. حالا نمیخوام وارد اون بحث بشم، جداگانه برنامه‌ای آماده، یعنی مطالبش آماده کردم، در دست تهیه دارم برای اینکه این ماجرا رو بیشتر باز بکنیم و بهش دقیق‌تر بپردازیم که چه کسانی چجوری در این پروژه کثیف همکاری کردن. اما برگردیم به همین سوال اصلی. بازار اسلحه بزرگی درست شد در منطقه به خاطر اینکه یک دشمن خطرناک اومده در منطقه و در ضمن برای خود یک دشمن تازه ساخته شد، یک دشمنی که توجیه داشته باشه برای لشکرکشی‌های آمریکا به منطقه خاورمیانه، برای اینکه دشمن بزرگ خطرناک الان در منطقه هست. در ظاهر البته این دشمنی، ولی در باطن این به اصطلاح آمریکا هیچ کاری به این دشمن خطرناکش عملا نداره. یعنی مثلا همین قاسم سلیمانی بلند میشه میره تو عراق، قشنگ برای خودش آدم جابجا میکنه، گروه شبه نظامی رو تربیت میکنه، تروریست تربیت میکنه. تو افغانستان هم اینطور. و زیر گوش آمریکا، زیر چش نیروهای امنیتی و نظامی آمریکا همه این کارها اتفاق میفته. بگذاریم و بعدم در ضمن کمپانی‌های نفتی هم میتونن خیلی راحت‌تر و ارزونتر نفت این منطقه رو تاراج کنن، ببرن، بتونن قراردادهای یک طرفه تری ببندن و بتونن ببرن. این دلیل این بوده که در ظاهر آمریکا با جمهوری اسلامی دشمنه، در حقیقت جمهوری اسلامی با آمریکا دشمنه و در ضمن میتونه راحت تمام نیروهای آزادیخواه ایران رو به جرم جاسوسی برای آمریکا یا همکاری با دول متخاصم، این اتهامی که خیلی از فعالین کارگری، معلم‌ها، هر کسی که خواسته حقش رو بگیره در جمهوری اسلامی، یکی از اتهاماتش همین همکاری با دول متخاصم بوده. خب زیر این، یعنی این دشمنی خیلی نفت داشته، هم برای جمهوری اسلامی هم برای کمپانیایی که به باور من آمریکا رو دارن میچرخونن. مال امروز هم نیست این دشمنی، 45 سال است که دولت‌های آمریکا از انواع و اقسام افراد و اشخاص و احزاب گوناگون آمریکا که سر کار آمدن، همین دشمنی را، همین تحریم را، همین تهدید را نسبت به جمهوری اسلامی و ملت عزیز ایران داشتن. بله، بازم برمیگردیم به ملت عزیز ایران که بزرگترین دشمنشون جمهوری اسلامی بود
و اگرم آمریکا دشمنی کرده، دشمنیش همین در سر کار آوردن و نگه داشتن جمهوری اسلامی در قدرت بوده بر ضد مردم ایران. اما در تمام این 47 سال خب از دولت کارتر شروع بکنیم که با اینکه خب کمک کرد به سر کار اومدن خود آخوندها و بعدم هیچ حرکتی، هیچ تلاشی نکرد برای اینکه حتی حداقل گروگان، حداقل دیپلمات‌هاشو پس بگیره. هیچ کاری نکردن به غیر از اینکه پول‌های ایران رو در بانک‌های که مال همون کمپانی‌ها هستن بلوکه کردن. چندین میلیارد پول ایران اونجا بلوکه شد بدون اینکه هیچ حقوقی به ایران بدن و بدون اینکه اون سلاحایی که این پول‌ها بابت گرفتن اون سلاح‌ها بود بدن به ایران، اون سلاح‌ها رو 2 مرتبه به جای دیگه فروختن. یعنی سودی که این کمپانی‌ها بردن از انقلاب اسلامی از هیچ معامله دیگه همچین سودی نکرده بودن و این پول‌ها موند اونجا بدون هیچ بهره، به اصطلاح اینترستی که میگیرن از مردم بابت قرض دادن پول، ولی این پول اونجا موند و هیچ اینترستی یا هیچ بهره‌ای هم به ایران پرداخت نشد و به خاطر اینکه یک حکومت تروریست و گروگانگیر در ایران سر کار هست خیلی راحت اینم پوشوندن و قایم کردن این قضیه را. و اما بعدش دولت ریگان اومد که خب بعدن اون رسوایی ایران کنترا دیگه از هرمن شمس، یعنی دیگه سند هست، تئوری توته و این چیزا نیست، قشنگ همکاری کردن. حالا اون مثلا دولت قبلی دولت دموکرات بود، یکی دولت جمهوری خواه بود و اون هم داشت قشنگ معامله میکرد با جمهوری اسلامی، سلاح میدادن به جمهوری اسلامی. مصاحبه آقای حسین دهباشی با محسن کنگلو رو حتما تماشا کنید، دیگه شاهد زنده داره میگه از اینکه چجوری تبادل سلاح میشده بین آمریکایی‌ها و جمهوری اسلامی در همون اوج قضیه. و بعدم دولت به اصطلاح بوش پدر اومد، رفت صدام حسین حذف کرد، صدام حسین رو گذاشتن کنار. به هر حال صدام حسین دشمن منطقه‌ای بود برای جمهوری اسلامی، به غیر از اینکه حالا این کار، اینکه خود صدام حسین کیا بردن سر کار اینا، حالا میگم اونای بحثای دیگه‌ای که نمیخوام بهش بپردازم، ولی میخوام بگم که بوش پدر این کار کرد ولی بازم هیچ کاری تلنگر هم به جمهوری اسلامی نزد. و بعد نوبت کلینتون رسید و گفتگوی تمدن‌ها با خاتمی در آغوش هم دیگه و بعدم تمام این به اصطلاح تضعیف مخالفان سنتی جمهوری اسلامی و بعد هم دیگه به اسم گفتگوی تمدن‌ها دیگه پای تمام عناصر و عوامل جمهوری اسلامی به داخل خاک آمریکا از زمان خاتمی باز شد. از خبرنگار تا تاجر و سیاستمدار همینجوری اومدن توی آمریکا و بعد از اون در اواخر دولت کلینتون، درست اوایل سرکار اومدن دولت بوش، ما شاهد به وجود اومدن نایاک هستیم. قبلش هم یه AIC بود به اصطلاح اولین لابی پنهان قبل از نایاک که اون آقای امیر احمدی میچرخوندش، اون اومد سر کار و بعد هم رسید به نایاک. اینم مال دولت بوش که هیچ کاری نکرد، هیچ تلاشی برای اینکه این جلوی این تشکیل این نایاک گرفته بشه هیچ کاری نکرد دولت بوش، با اینکه به اصطلاح حمله تروریستی هم با آمریکا شده بود و یه جورایی، یعنی هیچ تحقیقاتی هم نشد که ببینن جمهوری اسلامی چقدر نقش داشت توی این. آقای کورت ولدون در اون کتابی که نوشته به اسم کاندان تو ترور، اونجا میگه که بله همون موقع سندهایی بعضی از مقامات امنیتی آمریکا در اختیار داشتن که حتی حمله 11 سپتامبر با همکاری، یعنی جمهوری اسلامی خبر داشته ازش، حتی همکاری کرده در یه سطوحی، ولی خب هیچ وقت هیچ پرونده کلید نخورد برای اینکه دنبال کارو بگیرن. و اینکه اسامه بن لادن در ایران بوده و یعنی هم موقعی که آمریکا لشکرکشی کرد به افغانستان، اسامه بن لادن توی ایران بوده بر اساس کتاب آقای کورت ولدون و مدارکی که البته اونجا ارائه میده. آقای کورت ولدون هم یکی از نمایندگان مجلس آمریکاست که بعداً کنار گذاشته شد از به اصطلاح صندلی قدرت. بگذاریم این هم مال دولت بوش و بعدم اون داستان دست دادن که گفتم اشاره کردم، همون موقعی که داشتن بمب کنار جاده‌ای توی عراق میذاشتن، دولت بوش داشت با نماینده جمهوری اسلامی در بغداد دست میداد و مذاکره میکرد در حضور نوری المالکی، فیلماش هم هست. این هم مال دولت بوش و بعدم دیگه دولت اوباما هم که دیگه
لازم گفتن نیستش که پول نقد میذاشتن تو هواپیما میفرستادن به ایران برای اینکه جلب رضایت جمهوری اسلامی رو بکنن. این هم مال دشمنی دولت اوباما و بعد تا رسید به دولت اول ترامپ. دولت اول ترامپ یه خورده گیج بود به خاطر اینکه اون تجربه لازم رو ترامپ نداشت. در دور اول هنوز یک سری از سیاستمداران فاسد در لباس جمهوری خواهی دوربر مثل همین یعنی جان بولتون که الان کارش به پلیس FBI و اینا رسیده، مثل جان بولتون این آدما بودن تو دست و پای دولت اول ترامپ. برای همین خیلی مؤثر نتونست به جنگ جمهوری اسلامی بره، ولی خب دیدیم فرقش چقدر زیاد بود. بلافاصله برجام رو به اصطلاح پاره کرد و خلاصه تفاوت رئیس جمهور دوست و رئیس جمهور دشمن جمهوری اسلامی رو قشنگ تا همون دولت اول ترامپ هم دیدیم. دولت بعدی بایدن هم اومد تمام تحریمایی که ترامپ زده جمهوری اسلامی گذاشته بود و برداشت تا رسید به دولت دوم ترامپ و این شد که B2 در آسمان ایران دیده شد و پرونده هسته ایران تموم شد. پرونده‌ای که 20 سال برایش با این ور اون ور میرفتن، از زمان خاتمی داشتن سرش مذاکره میکردن که در چه سطحی جمهوری اسلامی میتونه برنامه اتمی داشته باشه، قشنگ چند تا بمب انداختن روش و تموم شد رفت. کارت هسته‌ای رو سوزوندن از دست جمهوری اسلامی در آوردن. ظرف الان 7 ماه سر کار اومده. در ماه سوم سر کار اومدن دولت دوم ترامپ این اتفاق افتاد. یعنی میخوام فقط فرق دشمنی با دشمنی رو بگم که داشته باشیم، اینا برای ثبت در تاریخ بیشتر گفته میشه. حالا ببینیم علت چیه. علت چیه؟ در گذشته این علت رو کتمان میکردن به عنوان تروریسم، به عنوان حقوق بشر، به عنوان مسئله زن، به عنوان دموکراسی، یا اگر هم میگفتن به شکل آبرومندانه میگفتن رفتار ایران میخواهیم عوض بشه. گذشته ها اینجور حرف میزدن. البته منظور همون رفتار جمهوری اسلامی، نه رفتار ایران. چون ایران که مردم ایران که نه تروریست بازی میکردن، نه به حقوق زن بی احترامی میکردن، نه تمام این کارهایی که جمهوری اسلامی به اسم اسلام تو ایران میکرد و جمهوری اسلامی داشت میکرد. اما اینا هم همش یه پوشش بود برای اینکه بگن که به این دلیل ما دشمنیم با جمهوری اسلامی. ولی خب عملاً جمهوری اسلامی داشت نفعشو به اون کمپانی‌ها و شرکت‌ها میرسوند و عملاً دولت‌های مختلف آمریکا هیچ کاری با جمهوری اسلامی نداشتن که قبلا راجعش صحبت کردیم. این آقایی که امروز سر کار در آمریکا الان شده اسمشو نبر، یعنی رهبر فرسودگان اکیداً از بردن نام ایشون خودداری میکنه، اصلا میترسه. کم بوده بگی این اسمشو نبر. این آقایی که امروز سر کار در آمریکا مسئله رو لو داد، اون هدف حقیقی رو روشن کرد. گفت ما مقابلمون با ایران، با ملت ایران، برای این است که ایران گوش به فرمان آمریکا باشه. البته این آقایی که الان سر کار در آمریکا که اسمش دونالد ترامپ هست همچین چیزی نگفته و این برداشتیه که رهبر فرسودگان داره از حرفاش یا بهش گفتن. البته تعبیر او ممکنه یه مقداری با اینی که من گفتم متفاوت باشه. مثلا حرف گوش کن باشه، ایران حرف گوش کن به این عرض نکردم تعبیر خودشه، تازه اینم نگفته. به هر حال رهبر فرسودگان روش نمیشه بگی که این آقایی که الان سر کار داستانش فرق داره با اون رئیس جمهوری قبلی آمریکا. این کسانی که میگن آقا شعار ندید علیه آمریکا، عصبانی میشن، با شما دشمنی میکنن، اینا ظاهر بینن. این کسانی که تحلیل میکنن که چرا با آمریکا مذاکره مستقیم نمی کنید، مسائلتون حل نمی کنید، به نظر من ظاهر بینن. باطن قضیه این نیست. این صحبت هم یکی دیگه از مظاهر ضعف و
فرسودگی رهبر فرسودگان بود یا بگم افت روحیش بود بعد از بیتو. برای اینکه قبلا اینجوری نمیگفت که این کسانی که اینجوری میگن نشانه بی تدبیریشونی یا از این سوال اینجوری صحبت نمیکنم، میگه اینا دشمنن و براشون خط و نشون میکشید. ببینید الان من به طور مثال یک نمونه از خط و نشونهای قبلیشو براتون میذارم که ببینید قبلا با راجع منتقدین، کسانی که سیاست‌های رهبر فرسودگان رو تایید نمی‌کردن چجوری حرف می‌زد. خیلی جالبه که تفاوت اون رهبر فرسودگان با این رهبر فرسودگان ببینید. هر کسی ایمانهای مردم رو تضعیف کنه به سود دشمن داره کار میکنه، چه بدانه چه ندانه. هر کسی مردم رو نسبت به فعالیت و تلاش و برنامه‌ریزی های مسئولین کشور بی‌اعتقاد و بدبین بکنه، این داره به سود دشمن کار میکنه، چه بدانه چه ندانه. چه بدانه چه ندانه به سود دشمن داره کار میکنه، یعنی چی؟ یعنی در جبهه دشمنه. پس میشه عناصر خودسر رو فرستاد سراغش و یه دستی به سر و گوشش کشید. یعنی اینکه بعد از همین صحبت‌ها دیگه حداقل حساب کار دستش بیاد و دیگه چه بدانه چه ندانه تایید نکنه کارهای دشمن رو و یعنی در جبهه دشمن قرار نگیره. قبلا راجع به منتقدین اینجوری صحبت میگه، الان این دفعه گفتش چی؟ اینا ظاهر بینن. الان میگه اینا ظاهر بینن، دیگه نمیگه دشمنن، میگه ظاهر بینن. این افول رهبر فرسودگانه از نظر روحی. همون جور که ظاهر داستان واسهتون نشون دادم که چقدر فرق کرده، از نظر روحی هم اصلا در اون حد جایگاه قبلی قرار نداره، حرفش هم اونقدر برو نداره دیگه در جمهوری اسلامی. اینا نشانه هایی بود که برای ثبت در تاریخ و برای مخصوصاً بسیجیان دو عالم که هنوز امید دارن به این رهبر فرسودگان، مهمه که بدونن که این رهبر فرسودگان دیگه اون رهبر فرسودگان قبلی نیست. به فکر خودتون باشین و زودتر فاصله بگیرین از رهبر فرسودگان. این مسئله حل نشده نیست. او میخواد که ایران گوش به فرمان آمریکا باشه. ملت ایران از چنین اهانت بزرگی به شدت رنجیده میشه و در مقابل اون کسانی و اون کسی که چنین توقع غلطی از ملت ایران داره با همه قدرت میسته. خب یه دونه تکبیری که نذاش بفرستن، ادامه داد صحبتاشو و کلا در طول این سخنرانی 31 دقیقه 2 تا تکبیر بیشتر فرستاده نشد. خیلی شلوول و وارفتن بود تکبیرها در مقایسه با تکبیرهای قبلی و بعدش هم هیچ کس به اندازه جمهوری اسلامی به ملت ایران توهین و بی‌احترامی، به غرور ملت ایران توهین بی‌احترامی نکرد و اینی که الان رهبر فرسودگان میره پشت ملت ایران بازم قایم میشه، بازم نشان از ضعفش داره. برای اینکه تنها سنگری که براش مونده اینه که بگه آقا منم ایرانیم و الان میخوام به خاطر ملت ایران ما داریم این کارو میکنیم، که ملت ایران این حرفا رو نمیپذیره، یعنی خریدارش نیست و همه میخندن به رهبر فرسودگان. قسمت لذت بخش قضیه اینه که به جای امت اسلامی و اسلام و ائمه اطهار رو نمیدونم امام غائب و اینا که قبلا به کمکشون میومد، الان رفته پشت ملت ایران قایم شده و اینم جالبه، حداقل برای اون بخش مذهبی جمهوری اسلامی که ببینه که اون مذهبه چیز پوشالی بوده، اصل قضیه خود ایران و مردم ایران هستن. ببینید روز 23 خرداد به ایران حمله شد. یک روز بعد یعنی روز 24 خرداد یه عده از عوامل آمریکا در یک پایتخت اروپایی نشستند و شروع کردن بحث کردن بر روی جایگزین جمهوری اسلامی. شنیدم این رو در تلویزیون هم 2-3 روز پیش گفتم. این صحبت‌های خامنه‌ای که خیلی هم مورد توجه قرار گرفت توی فضای مجازی یا توی اینترنت یا هم شبکه‌های اجتماعی، مخصوصا توی توییتر دیدم خیلی دست به دست شد.
مصداق بارز شاهدم کیه؟ شاهد روباه کیه؟ دم روباهه. حالا یا خامنه ای نقش دم رو بازی میکنه برای روباه که صدا و سیمای جمهوری اسلامی باشه، یا صدا و سیمای جمهوری اسلامی نقش دم خامنه ای رو داره بازی میکنه. برای اینکه در روز 24 خرداد تا الان هیچ من یادم نمیاد که مثلا همچین نشستی گزارش شده بود که همچین نشستی برگزار شده و بعد موقع آمریکایی‌ها یا اسرائیلیا اگر هم بخواستن نشستی برگزار کنن توی خود آمریکا یا اسرائیل برگزار میکردن، چرا باید در پایتخت کشور اروپایی برگزار میکردن؟ که البته رهبر فرستادگان نگفت پایتخت کدوم کشور اروپایی، دقیقاً ترکیب این آدما کی بوده. اگه حرف میزنی خب بگو چیه قضیه دیگه. اینجوری در لفافه و اینا نشانه‌های همون رزخوناست، یعنی مدل آخوندا داره باز نشونی میده، یه نشونی گنگ که کسی هم نتونه بعدم بیاد بگه که دروغ گفتی. و این واقعا یک دروغ بزرگ بود به نظر من و شاهدش هم گزارش آمن سادات ذبیح‌پور در صدا و سیمای جمهوری اسلامیه. شاهد زیاد قابل اعتماد و معتبری نیست به طور کلی. این همون وقت به ما اطلاع دادن، همون وقت که زیر زمین بوده، همون وقت که خودش رفت وقایع می‌شده بود. چون روز 23 خرداد که حمله شروع شد به مدت 10 روز دیگه هیچ خبری از خامنه‌ای نبود. به مدت 12 روز هیچ خبری ازش نبود. یه دونه پیام از زیر زمین یه دفعه چیز 3 دقیقه‌ای داد بیرون و بعدم دیگه خبری ازش نبود و تو اون پیام 3-4 دقیقه‌ای هم هیچ اشاره‌ای به این که همچین دیداری برگزار شده و خط و نشون بکش و اینام نبود. و خلاصه اینجوریه قضیه. اینا رو برای ثبت در تاریخ دارم میگم. یعنی انقدر خاطر جمع بودن به اینکه این حمله اساس جمهوری اسلامی رو در کشور متزلزل خواهد کرد، خاطر جمع بودن که مردم رو در مقابل جمهوری اسلامی نگه می‌داره، اینقدر مطمئن بودن که یک روز بعد از شروع حمله اینا نشستند و بحث کردن که حالا بعد از جمهوری اسلامی کی کدام حکومتی و چگونه حکومتی بر ایران حکومت کنه. پادشاه هم معین کردن. خب دو تا نکته داشت این صحبت ها. یکی این که اینی که جمهوری اسلامی فرو نریخته بعد از جنگ 12 روزه الان تبدیل شده به یک پیروزی برای جمهوری اسلامی و اینو مثل یک پیروزی ازش صحبت میکنن. یعنی قشنگ اسرائیل و آمریکا اومدن 2 تا پسگردنی به جمهوری اسلامی زدن، تمام شهرهای موشکی زیر زمینشون از بین بردن، تمام این نیروگاه که نه، تمام این مراکز اتمی، مراکز غنیسازی و اونم راکتور عراق و این برام هر چی تاسیسات اتمی داشتن که بهش میبالیدن همه اونا رو از بین بردن و جمهوری اسلامی هم هیچ کاری نتونست بکنه. تمام پادگان‌های مهمش رو حمله کردن. فرودگاه مهرآباد در پایتخت مقتدرترین کشور منطقه رو چندین بار بمباران کردن، هواپیماهای جنگی رو روی زمین منهدم کردن. جمهوری اسلامی هم هیچ کاری نکرد و تنها دستاوردش اینه که بله ما حکومتمون فروپاشی نشد. تیم دیگه اینه که داره صحبت از پادشاه میکنه، یعنی به نوعی داره حکومت آینده ایران رو مشخص میکنه که قراره چجور حکومتی بشه و این هم بازم یکی دیگه نقاط ضعفش هست، ترسش هست شاید که بله حکومت بعدی هم یک حکومت پادشاهی و پادشاهش هم مشخص شده. به هر حال یعنی خود پادشاهی خواهان و اینا خودشون میگن که رفراندوم بشه بعد مردم انتخاب بکنن. هیچکس هیچ صحبتی نکرده راجع به اینکه حکومت چی باشه، ولی خامنه‌ای داره اعلام میکنه. جالب بود اینا. در بین این جمع ابلهی که نشستن که جایگزین برای جمهوری اسلامی در ایران پیدا کنن، یک ایرانی هم بود. خاک بر سر اون ایرانی. خب راجع به جمع ابله صحبت شد، بعد نیستش که این نگاهی به جمع ابله بندازیم که واقعا کیا ابلهن. به نظر من ابله این آدمایی هستن که اومدن 4 زانو و 2 زانو نشستن رو زمین که این آخوند متوهم دروغگو حقه باز برون بالا براشون سخنرانی بکنه. انقدر برای اینا ارزش قائل نیستش که اینا رو بشونه روی صندلی. اینا رو 4 زانو 2 زانو نشونده رو زمین، خودش رو صندلی نشسته و
بینشون هم تازه لوله کشی هم کرده، چون به همین نام اعتماد نداره. با اینکه از حلقه نزدیکانش انتخاب شدن، به همین نام به اصطلاح اعتمادی نداره. ابله این آدم ها هستن، کسانی که برای جمهوری اسلامی لباس نظامی تنشون میکنن، با اینکه ثابت شد که همشون گوشت دم توپ بودن و گوشت قربونی دم توپ بودن، که اول از همه همین کسانی که لباس نظامی تنشون بود سود شدن رفتن هوا. یعنی یه دونه آخوند یا یه دونه از این نیروهای سیاسی جمهوری اسلامی مثل این برادران لاریجانی یا حتی این شمخانی اینا که هر از گاهی لباس نظامی هم تنشون میکنن، به اونا آسیبی نرسید، یه مو هم از سرشون کم نشد، نه به خودشون نه خانوادهشون. ولی اونایی که لباس نظامی تنشون بود همه سود شدن رفتن. پس ابله این آدما هستن که همچنان حاضرن برای جمهوری اسلامی لباس نظامی تنشون بکنن و کنار جمهوری اسلامی بایستن. ابله اینا هستن، این جوانهایی که نمیفهمن دارن چی کار میکنن و آینده و سرنوشت خودشونو دادن دست یک آخوند متوهم خرافاتی دروغگو و حقه‌باز که به زور داره حرف میزنه. یعنی حتی حرف زدن یومیه‌اش هم نمیتونه درست انجام بده و الان وایسادن اونجا به علامت پیروزی. این میبینین دیگه. ابله این مادرانی هستن که همه فرزندانشون جمهوری اسلامی به باد داده، به چیز داده و بازم عکسای اونا رو دستشون گرفتن اومدن پیش قاتل فرزندانشون و دارن شعار میدن کنار همین قاتل فرزند. واقعا اینا ابله هستن. ابله های روزگار ما همین آدم ها هستن. همین میبینی بچه هاشون رو برشن آوردن اینجا به خط شدن. این دستشون رو نمیفهم یعنی چی، یعنی سقوط دارن میکنن، سقوط کردن. اینها همون ابله ها هستن که ابله هایی هستن که کنار جمهوری اسلامی همچنان وایسادن. و یه عکس دیگه از ابله ها، این هم یه عکس دیگه از ابلهان. و خلاصه خاک بر سر رهبر جمهوری اسلامی که کشور رو به یه همچین جایی رسوده، ایران عزیز و ایران با افتخار رو، ایران ثروتمند رو به یه همچین جایی رسونده. ایرانی که صاحب بزرگترین منابع نفت و گاز جهان است، صاحب بزرگترین منابع انرژی جهان است، و به اینجا رسونده که الان دائما آب و برق کشور باید قطع بشه و وضعیت مردم ایران اینجوری باید بشه، اینقدر در فقر و تنگنا باید باشن زیر مدیریت همین خاک بر سرها. این اتفاقا برای ایران افتاده. ایران راهش این است که در داخل اختلاف ایجاد کنن، در داخل نفاق ایجاد کنن. عواملی هم دارن البته در داخل، عوامل صهیونیسم، عوامل آمریکا هستن گوشه و کنار در کشور. به وسیله اینها و یا به وسیله کسانی که غفلت دارند از اون چه میگند و از اون چه مینویسند بین مردم اختلاف ایجاد کنند، چند صدایی در کشور به وجود بیاد. این مسئله مهمی بود. یعنی نگرانی اصلی رهبر فرسودگان همینه، چند صدایی، اختلاف در داخل که دیگه داره خودش هم اذعان میکنه که خطر اینجاست. و واقعا این اتفاق افتاده. نفوذ، اون داستان نفوذی که قبلا هم گفت نفوذ میشه، خب این نشون داد که اون نفوذه شده و چجوری خودشو نشون داد. این نفوذ تمام فرماندهان ارشد جمهوری اسلامی، فرماندهان نظامی ارشد جمهوری اسلامی ظرف چند ساعت دود شدن رفتن هوا در پایتخت مقتدرترین کشور منطقه. آدرس تمام مراکز مهم و حیاتی رو داشتن، تمام شهرهای مشکی رو میدونستن کجاست، دونه دونه رفتن زدن. تمام لانچرهایی که تو کنار خیابون‌ها پارک، کنار اتوبان‌ها پارک بود، اونا هم رفتن زدن. این نتیجه همون نفوذ است و الان خطری که رهبر فرسودگان حس میکنه و ازش نگرانه اینه که این نفوذ منجر به نابودی و سقوط جمهوری اسلامی هم بشه و برای همینه که نگران هست. حالا یه چند تا تو همین جنگ اخیر و جنگ قبلی که اسرائیل در واقع تمام مراکز پدافندی ما رو زد، اینا بالاخره یه مقدار شک و تردیدایی بود که چرا اسرائیل دقیق اینا رو مطلعه.
من تحلیلی به شما میگم، روسا اطلاعاتی به اسرائیلیا داده بودن. تحلیل میکنه. تحلیلی البته اطلاعی هم هست. خب ممکنه این که روسا اطلاعاتو دادن هم باز دو مرتبه یک کاور، یک پوشش باشه برای اینکه اون آدمایی که واقعا اطلاعاتو دادن قایم شن زیر میگه این کار روسا بوده، ما ندادیم. این هم میتونه باشه و این یعنی که نفوذ هست، حالا چه روسا دادن چه اون آدم فروش های جمهوری اسلامی که خیلی متداول هم هست. این آدمایی که برای پول دست به هر کاری میزنن خیلی راحت همدیگر هم میفروشن. از ابتدای شکلگیری جمهوری اسلامی این رویه معمول بوده بین عوامل جمهوری اسلامی و همچنان ادامه داره. خب الان به اوج خودش رسیده. جاسوسه در رفت دیگه. این کسی که جاسوسی کرده که دیگه جرئت نمیکنه که برگرده. الکی هم گفتن 18 روز بیشتر نبوده، 8 سال در ایران میرفته میومده، در رفته. معتقد هستم که اصل موضوع رو فراموش نکنیم. من رو نه عدد تاکید داشتم، نه والا 100 نفر صیغه شده چی شده. جاسوسایی که صیغه میقه میکرده همون اشاره داره به کاترین شکدوم که اول گفتن اونم 2 هفته بوده، حالا الان داره میگه که 8 سال تو ایران بوده دیگه، آباد کرده جمهوری اسلامی رو و اطلاعات از همشون کشیده بیرون. اینا یه مش حول، یه مش ندید پدید که چششون خورده به دختر سفید خارجی و خلاصه قشنگ وا دادن همه چی. حالا تازه دوزاریشون افتاده که بله چه اتفاقی افتاده و از کجا اطلاعات لو رفته. حالا اینم باز دو مرتبه یه پوششه که حالا هر کس دیگه یه مگه پولی هم از سرویس‌های خارجی گرفته این کاری کرده میگن که آره این تقصیر کاترین شکدوم بوده، کاترین شکدوم مثلا صیغه شده بوده از اطلاعات فلانی داده. اینم باز دو مرتبه یه پوشش دیگه است. اما اون چیزی که برای ما مهمه اینه که جمهوری اسلامی درش یک نفوذ خیلی ریشه‌ای و گسترده‌ای شده که دیگه هیچ کدوم از عوامل جمهوری اسلامی هم به هم دیگه اعتماد ندارن و اینا خبرهای خوبی هست برای کسانی که خواهان نابودی و سقوط جمهوری اسلامی هستن. هر چه زودتر جمهوری اسلامی به باور من اختلاف سلیقه هست، اختلاف سلیقه سیاسی اجتماعی وجود داره، لکن در دفاع از نظام، دفاع از کشور، ایستادگی در مقابل دشمن مردم امروز متحدن. این اتحاد به ضرر اونهاست، این اتحاد مانع تجاوز و تعرض اونهاست. این رو بخوان از بین ببرن، مراقب این باشیم. البته بین مردم و مقامات و اینا که نبوده، بین یک بخشی از گروه های وفادار به جمهوری اسلامی و مثلا لایه های مثلا امنیتی و نظامی اینا بوده که این از بین رفته، اینجوری که خود رهبر فرسودگان هم بهش اشاره داشت و اذعان کرد. این اتفاق داره میفته. اهل بیان، اهل قلم، اونایی که حرف میزنن، اونایی که مینویسن، اونایی که تحقیق میکنن، اونایی که توییت میزنن بفهمن چه کار میکنن. دیگه تا توییتر هم رفت. یعنی حتی توییت چند خطی شما روی بقا و نابودی جمهوری اسلامی اثر داره. اینقدر جمهوری اسلامی ضربه پذیر شده که رهبر فرسودگان، رهبر جمهوری اسلامی میاد اینجا به این موضوع هم اشاره میکنه، میگه توییت هم داری میزنین، حواستون باشه چی داری میزنین. خب بعد از اینکه قرارگاه به اصطلاح پلیس فتح رو زدن، از بین بردن، شاهد یک به هم ریختگی در عملکرد ارتش سایبری هستیم دیگه. اون مرکز فرماندهیشون از دست دادن و پخش و پلا شده دیگه و اینا همش خبرهای بده برای جمهوری اسلامی، برای اینکه اون فرماندهی که داشتن برای هدایت افکار عمومی الان دچار تزلزل شدیدی شده و اینا خوب نیست برای جمهوری اسلامی و یکی از دلیل نگرانی های رهبر فرسودگان همین هست. من از علائم و قرائنی اینجور احساس میکنم که امروز بیشترین تلاش دشمن برای این است که این همصدایی را، این یک صدایی را، این همدلی را، این همکاری را خدشه‌دار کنن. امروز این کار داره دشمن میکنه با شیوه‌های مختلف
مردم توجه داشته باشن. این کار کرده، این اتفاق افتاده و برای همینم نگرانه و داره میگه علائم داره میبینه، یعنی که این اتفاق افتاده. به هر حال این بود از تحلیل سخنان اخیر رهبر فرسودگان که امیدوارم آخرین سخنرانیش باشه. به هر حال خیلی مفلوکانه بود. سپاسگزار از توجهتون. تا دیداری بعد، بدرود.